سلام، خوش آمدید به اخبار شیعه در افق پانوراما. مرجع عالی‌قدر آیت الله العظما سید صادق حسینی شیرازی در سخنرانی خود در آستانه ماه مبارک رمضان خطاب به مسلمانان، آنان را به تلاش هرچه بیشتر برای آباد کردن آخرت خیش دعوت کرد. ایشان در ادامه افزود تلاش انسان برای آخرت خود باید متناسب با توانایی، قدرت و داشته‌های او در مسیر تحقق رضایت خدای متعال باشد. معظم الله در ادامه بیان داشت: ماه مبارک رمضان به عنوان فرصتی ارزشمند برای مسلمانان است تا با بهره برداری از آن و عبادت بیشتر و اجرای احکام الهی جهت دستیابی به مراتب بالای تقوا تلاش کنند. به گفته منابع محلی، ایستگاه قطار المعقل در مرکز شهر بصره عراق شاهد افزایش تعداد مسافران در این هفته بوده است. گفتنی است تعداد مسافران و زائران که در بین آنها بسیاری از ایرانی ها نیز وجود دارند، در حال حاضر به 2840 نفر از مسافر رسیده است، در حالی که این رقم در هفته گذشته 2370 مسافر بوده است. شایان ذکر است هر یک شنبه نیز یک قطار ویژه برای انتقال زائران ایرانی به شهر کربلا مهیا می باشد. به گفته منابع خبری، تعداد مسافرین در روزهای جمعه و شنبه مجدداً افزایش می‌یابد. به مناسبت فرارسیدن ماه مبارک رمضان، آستان مقدس حسینی اقدام به برپایی دوره‌های ختم قرآن کریم در استان‌های مختلف عراق نمود. در همین راستا کرار الشمری، یکی از مسئولان مرکز رسانه‌های قرآنی در حرم امام حسین علیه السلام توضیح داد در استان کربلای معلا تعداد ختم قرآن‌های وابسته به آستان مقدس حسینی به 14 دوره می‌رسد. وی در ادامه افزود این ختم قرآن‌ها با حضور قاریانی از حرم‌های حسینی و عباسی علیهم السلام و قاریانی از شهر مقدس کربلا و سایر استان‌های عراق و کشورهای عربی و اسلامی تلاوت می‌شود. احمد موسوی، مدیر کل اداره شرکت حمل و نقل وزارت راه و ترابری عراق، از تشکیل کمیته‌ای برای بررسی و آماده سازی برنامه و طرحی برای حمل و نقل زائران در ایام شهادت امیرالمومنین علی علیه السلام در ماه مبارک رمضان خبر داد. وی در ادامه گفت این طرح شامل برنامه ریزی برای حمل و نقل زائرانی از تمام استانهای شمالی، جنوبی و مرکزی عراق به سمت نجف و اشرف است. گفتنی است هر سال میلیون ها زائر و عاشق اهل بیت عصمت و طهارت علیه السلام برای احیای شعائر و مراسم عزاداری ایام شهادت امیرالمومنین علی علیه السلام در شب 21 ماه مبارک رمضان راهی شهر نجف اشرف می شوند. سازمان ملل متحد خواستار کمک‌های مالی بیشتر برای پناهجویان روهینگیایی است که در کمپ‌های بنگلادش زندگی می‌کنند. گفتنی است بنگلادش میزبان بیش از 1 میلیون پناهجو و آواره روهینگیایی است که بسیاری از آنها پس از سرکوب نظامی سال 2017 از میانمار فرار کردند. در همین راستا سازمان ملل متحد در برنامه سالانه خود برای پاسخ به این بحران 4,852,000 دلار برای تأمین غذا و سایر کمک‌ها به پناهندگان مسلمان روهینگیا و جوامع میزبان آنها درخواست کرد. از سوی دیگر، دفتر کمیساریای عالی پناهندگان سازمان ملل روز گذشته در بیانیه‌ای اعلام کرد که حدود 95% از مردم روهینگیا در بنگلادش همچنان به کمک‌های بشردوستانه نیازمند هستند. این سازمان همچنین تأکید کرد با توجه به اینکه بحران انسانی تا حد زیادی از کانون توجه بین المللی خارج شده است، کمیساریای عالی پناهندگان سازمان ملل هشدار داد که کمبودهای مالی قابل توجه در سالهای اخیر پیامدهای جدی داشته است. بیش از 6000 خانواده تحت تأثیر باران‌های شدید در شمال شرقی یمن از خانه و کاشانه خود آواره شدند.
در بیانیه‌ای که از سوی واحد اجرایی مدیریت کمپ آوارگان منتشر شده چنین آمده که بر اثر بارش‌های سیلاس‌های روز جمعه 6495 خانواده آواره و خسارت قابل توجهی به سرپناه موقت و زیرساخت‌های کمپ‌ها وارد شده است. این واحد نگرانی شدید خود را نسبت به بحران کنونی ابراز کرده و تأکید کرده است که خسارات گزارش شده فقط در مرحله مقدماتی برآورده شده است و هر گونه تکرار باران و سیل میتواند در دورنج جمعیت آواره را بیشتر کند. شایان ذکر است آمارهای رسمی حاکی از آن است که مناطق تحت کنترل دولت یمن در شهر معرب در حال حاضر بیش از 2 میلیون آواره را در خود جای داده است که به دلیل کمبود مایحتاج اولیه و قرار گرفتن مداوم در معرض نوسانات آب و هوایی در شرایط سختی به سر می‌برند و محتاج کمک‌های بشردوستانه هستند. وزارت دولت در امور رسیدگی به حوادث افغانستان تحت کنترل طالبان گفته است که بارش برف و باران طی 3 هفته گذشته در این کشور جان 60 تن را گرفته است. سخنگوی این وزارت روز چهارشنبه 23 اسفند با انتشار ویدیویی تصویری گفته است که در این مدت 23 تن دیگر همچنان زخمی شدند. او افزوده است که 1600 خانه به طور کلی و جزئی ویران و 177 هزار حیوان خانگی هم تلف شدند. در تازه ترین مورد فرو ریختن سقف یک خانه در استان زابل 1 کشته و 3 زخمی بر جا گذاشته است.